در هوای سنگفرش‌های آتن، جایی که نام سقراط هنوز میان ستونهای مرمر پیچیده است، پرسشی زاده شد که مسیر تاریخ ذهن بشر را تغییر داد. چگونه می شود بی هراس زیست؟ سلام همراهان گرامی. ترس همان سایه‌ای است که از نخستین لحظه آگاهی با انسان زاده شد. ترس از مرگ، از قضاوت، از خطا، از آینده. و همین ترس بود که انسان را به ساختن اسطوره، خدایان و قوانین واداشت تا به خیال خود در پناه آنها آرام گیرد. اما در میان غوغای قدرت و خرافه گروهی برخاستند تا بگویند آزادی بیرونی بدون آزادی درون توهم است. آنها فیلسوفان یونان بودند و فلسفه را نه برای بحث بلکه برای نجات انسان از بند ترس آغاز کردند. سقراط پیر خردمند آتن با پرسش‌هایی دیوارهای ترس را ترک داد. او باور داشت شناخت تنها چراغی است که تاریکی ترس را می‌سوزاند. وقتی انسان نداند چرا می‌ترسد، بنده آن می‌شود. سقراط می‌گفت ترس از مرگ ریشه در نادانی دارد، زیرا کسی که دانا شود مرگ را چون عبور می‌بیند نه پایان. و پس از او افلاطون آمد، شاگردی که سایه و نور را در غار ذهن انسان ترسیم کرد. او گفت انسان در غاری از باورهای نادرست زندگی می کند و آنچه می بیند تنها سایه حقیقت است. ترس او را در همان سایه نگه می دارد، چون چشمش به نور واقعیت عادت نکرده. اما اگر جرأت کند و از غار بیرون رود، جهان را بار دیگر خواهد دید، نه با چشم بلکه با روحی آزاد. قرنها بعد اپیکتوس، برده‌ای که آزادی را درون خود یافت، فلسفه را از کاخ بیرون برد و به مردم آموخت که آزادی واقعی در ذهن است، نه در شرایط. او گفت ما از چیزهایی نمی ترسیم، از باورهای خود درباره آنها می ترسیم. این جمله سنگ بنیادی فلسفه رواقی شد، مکتبی که یاد داد چگونه در میان آشوب دنیا آرام ماند. در همان دوران اپیکور نیز صدای دیگری از آزادی بود. او فلسفه را تمرین رهایی از دو ترس همیشگی انسان دانست: ترس از مرگ، ترس از خدایان. برای اپیکور خدا اگر هست بی نیاز از ماست و مرگ تنها خاموشی احساس است، نه مجازات. پس وقتی انسان این دو را بفهمد، ذهنش از زندان 1000 ساله هراس بیرون می آید و می تواند شادی را بی قید تجربه کند. اما داستان ترس در اینجا تمام نشد. با گذشت سدی‌ها ترس در چهره‌های تازه بازگشت. در چهره سیاست، جنگ، بیماری و آینده نامعلوم. هر انسان تصویر تازه از ترس آفرید و در جستجوی رهایی به همان پرسش سقراط برگشت: آیا شناخت همچنان چراغ آزادی است؟ در عصر مدرن روانشناسی، فلسفه اگزیستانسیال و عرفان شرقی همگی پاسخهای تازه آوردند. اما پرسش همان است که 2000 سال پیش بود: چگونه می شود ذهنی ساخت که از آینده، از مرگ، از تنهایی نترسد؟ فیلسوفان یونان پاسخ را نه در نظریه بلکه در تجربه دیدند. باید حضور را تمرین کرد، چون حضور ضد ترس است
وقتی ذهن در لحظه باشد نمیتواند همزمان در گذشته پشیمان یا آینده نگران سرگردان شود. این همان چیزی است که بعدها بودا، مولانا و روانشناسان مدرن آن را مسیر آرامش خواندند. انسان آینده اگر می‌خواهد آزاد باشد، باید فلسفه گذشته را به عمل امروز بدل کند. سقراط را درون خویش بیدار کند و پرسش کند من از چه می‌ترسم و چرا؟ در این پرسش تمام قدرت نهفته است، زیرا پاسخ آن مرز میان اسارت ذهن و شکفتن انسان را مشخص می‌کند. فیلسوفان یونان می‌خواستند انسان را آگاه کنند که ترس دشمن بیرونی نیست، ترس نگهبان دروازه شناخت است و تنها کسی از آن می‌گذرد که شهامت پرسش دارد. پس رهایی از ترس یعنی پذیرفتن نادانسته‌ها، نگاه کردن در تاریکی و یافتن نوری که همیشه در درون بوده است. امروز اگر در میان اضطراب‌های جهان ایستاده ای و نمیدانی از کجا شروع کن، همان جا که هستی، همان جا آغاز آزادی است. نفس بکش، نگاه کن و بپرس ترس من از کجاست؟ آنگاه تکرار تاریخ یونان درون تو آغاز می شود.